تجربه کسی که بعد از صبر کردن نتیجه خوبی گرفت. در 1 دقیقه یه روزی فکر می‌کرد تموم شده. دعا کرده بود، صبر کرده بود، ولی هیچی عوض نمی‌شد. هر دری رو زد، بسته بود. تا جایی که گفت شاید دیگه قرار نیست درست بشه. اما همون وقتی که خسته شده بود، خدا آروم آروم درها رو باز کرد، از جایی که حتی فکرش رو هم نمی کرد. یه تماس، یه اتفاق، یه فرصت و فهمید خدا از روز اول شنیده بود، فقط زمانش رو خودش تعیین کرده بود. اون حالا میگه کاش اون روزا ناامید نمی شدم، چون خدا فقط داشت منو آماده می کرد برای بهترش. پس اگه الان منتظری، یادت باشه تأخیر خدا رد کردن نیست، آماده کردن دلت برای اتفاق قشنگتره.